میشه تنهایی یک کوه آتش بزرگ شد و فوران کرد. میشه پر شد و لبریز و تحت فشار یه قلب شد و ضربان کرد. ریمیکس فامو. دیگه خاطرم نیست زندگی کجاست، خاطرم نیست همه بادو، خاطرم نیست کجامو، از یاد میبرم لحظه هامو. ما چه غریبونه زندگی کردیم، هیچ جمعه ای قاتلم نیست، اسممون نپرس خاطرم نیست و بی اثرن تریاب ها، مسمومم دریاب. چه بادی میزد اون پاییز، عجب شلاقی میزد. تو گفتی که همه دیرن، چه مذاب بود طعم سینت. گفتم میرم یه طعم دیگه است، تو گفتی همه میره. من مردم یا زندم دقیق نمیدونم، یه زمین خورده خاکی از دنیا به دور. بیخی زندگی شدم به بار پیچ و خمه، رسیدم تنش کشیدم بیرون کل زیر و بش. و بالا هم که نمیتونم حرفی بزنم، من میکشم تا بمیرم و دل نمیکنم. گوش نشد به تنمون که تا حالا خورده، باختم هموناییم که تا حالا برده. ببین قانونش فرصتاتو پشت سر میذاریم، وقتی که تو رویاهات داری چشماتو میماری. ولش کن بابا بذار یه بارم دنیا ببر، قبل اینکه یکی تو سه تا گلون بزن. حسرت جفام واسه صاف واسطاده، ببین چیه با وجدان خودم داستان داره. این رسم روزگار مثل تن ماره، میپیچه دور دو دست و زندگیت ادامه داره. یه موقعی هست که حال هیچی نی، میذاری پیش بیاد جای پیش بینی. هرچی هر جوری باشه گیر میدی و به چشم میری تحت داف ویترینیش. ترجیح به خواب جا بیدار بودن، جا دویدن ترجیح باشه پات رو هم مثل اینا نیستی که تو کافه آرومن و اصلا واسط اندازه دال رام بودن. منم نمیخواستم اینجوری شکل، گاهی وقتا خوب میدونی بیست کوچیکت، اونی هم که باش فاز پیاده روی داری میاد و تو جیبات هرچی نیست بو میکشی. شایدم من سخت میگیرم، شایدم من دست با هرکی میدم میگه. تو اول ببین من چی میگم، بعد که حق نبود من نمیگم دیگه. من امشب دلم گرفته است حتی اگه دنیا رو بزنی به اسمم. این همه فهمیدم بعد دیدم درگیر قلبای زخمی و سنگیدم. قبلا مرگ میترسیدم اما حالا دارم از آدم ها در میرم. همه چی دارم برام عادت میشن، الان فقط با پیاده روی راحت میشم. همه ما زندانی هستیم و همیشه تو حرفای احساسی غرقیم. همیشه میگرفتیم با دلداری گرمی و این حرفا باعث میشد احساسی ترشیم. اگه دنیا تموم بشه راه نمیمیره، اسرائیل تو دستاش داست نمیگیره، خونه خدا با گردباد نمیشینه. من اینا رو میگم و کسی اینو که علی گفت همین دیگه وری شد و شرط بزمین توف به ته هرچی میرسیم هست. یه دری گفت مادرم ثابت کرده پدری شد. دیگه نوبت منه، اگه کم بذارم داره یه کمی افت. آخه البته آقام رفت، ماها درد میکشیدیم با ما حرف میزد و دیگه ناراحت نبودیم. خانوم مورفین آرام بخش هیچ وقت نشون نداد با منزف. علی که دید همین داغونه پرسید چی کار میکنی با پولت خوشتید، گفت بارمون بگیره میرم یه جا که عشق قانون جرم نی، آسمونش از هوای آلوده پر نی. دیگه به مادرم نکنه یه صابخونه توهین. تو تخت خودت خوابیدی و راحتی، غذاتی وقتی داره و خوابت ساعتی. مدرسی میری و شانست واسه زندگی بالاست نمیشه ردش کنی. دایی سخت نگی یه بابا داری که مثل شیر پشت سرت، مامانی که قلبش با قلب تو میتپه. حالا بزرگتر میشی و میبینی زندگی چطور آدمو خم میکنه. دایی سخت نگی، دایی قدر اون چیزی رو که داری داشته باش. زندگی مثل رنگ و قلم و تو نقاش، رنگش کنی همونجور میمونه. نشه جاخت شومی تو بومت بخون، نشه سفیدی چشمات که روز خون بشه، نشه صورت قشنگت گلگون بشه. دایی یاد بگیر همه چی رو تجربه کنی، ولی تو بعضی راه دیگه برگشت. سلام رفیق صدای منو داری، بگو به من که هم سر حالی. الان میخندی کیفت کوکه، از سفرت بگو مزه‌اش نوشه. میگن اونجا جات خوبه مشتی، دیگه خبری هم معمول کشنی. بهشتی شدی خوش به حالت، میگن فرشته هم میدن مشت و ماله. اینجا همه چی اینه قدیمه، چیزی فرق نکرده ولی الله کریمه. هنو خورشید میاد سلام میره، روزام میگذره هواش گوشه گیره. چیز تعریفی نیستش سیاه، عوض شد فقط لباس مشیا. رنگت هم که زد به چاک، راست میگفتی سرد خاک. محیط سنگین، انرژی ها منفی، اصلا ندارم با زندگی هیچ حرفی. هوا دلگیر، آسمونم ابری، لبم خندون اما تنم زخمی. یه دستم سیگاره، یه سمتم دیواره، تکیه میدم به شلانه که بارون بباره. کسی نیست واسم چتری بگیره، مهم نیست این تنم یه جای پرتی بمیره. تک و تنها تو خیابونا، نه اونا از ما راضی نه ما از اونا. یه خدایی هست اون بالا که کمک حال ما بوده تو همه این سالا. آدم ها چه زود عوض میشن، همین عوضیان که واسه یه من درس میشن. درسته بعضی وقتا خیلی سرد میشم، ولی خدا رو شکر یه امیدی هست پیشم.